مادرم شاعر نیست، در عوض نصف غزلهای جهان را گفتم. مادرم قافیه لبخند است، وزن احساس، ردیف بودن. مادرم مثنوی معنوی است، حافظ و سعدی و خیام و نظامی. اصلا مادرم شعرترین منزوی است. من رباعی هستم، خواهرانم غزلند، پدرم شعر سپید. صبح بیدل داریم با کمی نان و پنیر، ظهر سهراب و عطر ریحان، شب رهی یا قیصر. مادرم شاعر نیست، در عوض نصف غزلهای جهان را گفتم. دفتر شعرش آب، ناشرش آیینه و محل توزیع خانه کوچک ما.